آتشکده آتشکو در واقع یکی از بزرگترین آتشکده زرتشتیان جهان به حساب میاد. این بنای آتشکده متعلق به دوره ساسانیان هست. این یخچال طبیعی شهر نیمور. خب این شهر نیمور در عمق تصویر میبینید. داریم میریم سمت روستای آتشکو و ستونهای آتشکده آتشکو که مربوط به دوره ساسانیان میشه و هنوز بقایایی از این اثر کهن باقی مونده که با هم میریم میبینیم. شهر نیموره که در استان مرکزی و شهرستان محلات واقع شده. مردم نیمور بیشتر به کار معدن و استخراج سنگ‌های زینتی ساختمان مشغولن. شهری نسبتاً کوچک ولی زیباست. ستونهای آتشکده آتشکو در یکی از روستاهای توابع شهر نیمور واقع شده. خب همونطور گفتیم در این منطقه مردم بیشتر به کار استخراج سنگ مشغولن. دو تا معدن بزرگ که در جهان مشهوره داره، معدن آتشکو و معدن عباس‌آباد که سنگ‌های تراورتن زینتی برای ساختمون داره که به کشورهای مختلف صادر میشه. حالا گذشته از این منابع طبیعی که در این منطقه وجود داره، وجود منابع تاریخی بسیار کهن هم وجود داره که الان یکی رو میریم ببینیم. ستونهای آتشکده آتشکو مربوط به دوره ساسانیان که احتمال این میره که یکی از حاکمین محلی در واقع دستور ساختش رو داده باشه و ساخته باشه. الان در نوروز 1403 هستیم. این هم شکوفه‌های بهاری درختان و این هم روستای آتشکو که در سمت راستمون ستونهای آتشکو قرار داره که حالا میریم. اینجا روستای آتشکو اگه در عمق تصویر دقت کنید ستونهای آتشکده رو میبینید. روستا بیشتر بافت قدیمیشو حفظ کرده و دیوارهای کاهگلی و خونه های کاهگلی قدیمی هنوز وجود داره. این آب چشمه است. البته لوله کشی کردن و اینکه بازه میره توی باغ‌ها برای آبیاری اضافهش.
آتشکده آتشکو در واقع یکی از بزرگترین آتشکده زرتشتیان جهان به حساب میاد. این بنای آتشکده متعلق به دوره ساسانیان هست و معتقدند که بر اساس شواهد و قرائن تا قرن 4 هجری هم سالم بوده. حکیم محمد تقی خان در کتاب گنج دانش درباره بنای آتشکده آورده گویند جاسپ از بناهای یکی از امرای عسکریه همای دختر بهمن ابن اسفندیار مشهور به نیمور است و این امیر در نراق و دلیجان و دهات پشت گدار حکومت داشته و امیر مزبور آتشکده‌ای در 2 فرسخی نیمور در کوه آتشکو ساخته و به وضع 4 صفحه بنا شده است. هنوز پایه‌هاش برقرار و در آن سنگ‌های عریض و طویل به کار بردند که هر قطعه سنگ از آن 1 ذراع و نیم عرض و 3 ذراع طول دارد و 12 گره کلفتی هر پارچه سنگ حساب شده. بنای آتشکده در دامنه کوه آتشکو در کنار رودخانه‌ای به همین نام در مساحتی حدود 600 متر مربع ساخته شده. طول بنا 40 متر و عرض آن در بخش شرقی 60 متر و در بخش غربی 25 متر است. مجموع آتشکده از 3 بخش تالار اصلی، تالار غربی و راهرو تشکیل شده است. این تالار دارای 4 ستون مستحکم به ابعاد 70 در 70 متر و به ارتفاع 6 متر تا پای طاق بوده که از سنگ و ساروج ساخته شده و گنبد و طاق این بنای عظیم روی این 4 ستون استوار بوده که امروزه بنای بالای ستونها تخریب شده و از بین رفته. ظرافت به کار رفته در استفاده از سنگ‌های پاستون‌ها و ستون‌ها به حدی است که هیچگاه 2 بند سنگ روی هم قرار نگرفته است. در ساخت بنا از آجرهای 4 گوش با نماهای سنگ استفاده شده و برای استحکام بیشتر بنا در داخل دیوارها تیشه چوبی به کار رفته است. تالار غربی ساختمان تالاری به طول 30 متر در 6.5 متر بنا شده که از طریق راهرویی به تالار اصلی متصله. با توجه به اینکه روستای آتشکو از قدمت زیادی برخوردار نیست، این احتمال وجود داره که در گذشته در اطراف آتشکده شهر و آبادی‌هایی وجود داشته که هنوز بقایای آن کشف نشده و این آتشکده مشخص میکنه که آبادی‌های پر رونقی در اطرافش وجود داشته. خب ستون‌های آتشکده آتشکو رو دیدیم. توی این شهر نیمور بناهای تاریخی متعددی وجود داره، مثل بند نیمور و یا میل نیمور که اینها در واقع به دوره ایران باستان برمیگرده و توی
فرصتی که داریم یک یخچال طبیعی هم در این شهر وجود داره که مربوط به دوره قاجار میشه و ساختمان این یخچال جالبه. در واقع یک نوع یخچال یا بگیم فریزری که مردم اونجا آب قنات و چشمه رو هدایت میکردن داخل این یخچال رو برای فصل بهار و تابستون در واقع یخ داشتن، یخ طبیعی. این یخچال در داخل خود شهر نیمور واقع شده که تو این فرصت میریم ببینیم این یخچال رو و اگه باز باشه بتونیم داخلش هم ببینیم که بسیار عالی. خوشبختانه تو این 2 ماه اخیر بارش ها به حدی زیاد و خوب بوده که در واقع بخشی از خشکسالی این چندین سال ایران رو جبران کرده و هنوزم هوای بارونیه و بیشتر نقاط ایران برف و بارون خوبی داشته و این بسیار عالیه برای کشاورزی، برای طبیعت و همونطور که گفتم بخشی از خشکسالی های این چند دهه ایران رو جبران کرده که جای شکرگزاری داره. اینجا زده آثار تاریخی یخچال نیور دوره قاجار. خب اگه به تصویر دقت کنید این یخچال طبیعی شهر نیوره که میریم ببینیم. سلام، خسته نباشی. این یخچال طبیعی شهر نیور بسیار مرتفع و بلنده. درود بر شما. خوبید قربان؟ آره اگه روشن کنی محبت میکنی. دستت در نکن. خوشبختانه ما به موقع رسیدیم و ای بابا آبم گرفت. خب اینم فضای داخلی یخچال که به وسیله آجر چیده شده، نمای زیبایی هم داره. عرض دیوارهای این یخچال کمی بیشتر از 1 متره. البته سقف این یخچال کمی تخریب شده و روزنه‌ای در آن به چشم میاد که ارتفاع این یخچال از کف تا بلندترین قسمت سقف تقریباً 10 متره. خب این مخزن هایی که در پایین میبینید به خاطر مرمتکاری با خاک و آجر پر شده. در زمانهای قدیم افرادی به نام میرآب وجود داشتند که در زمستان اواخر پاییز اول زمستان آب رود و قنات رو به گودالهای اطراف یخچال هدایت میکردند. همین که در پایین تصویر میبینید در اونجا یخ میزد و بعد اینکه آب یخ میزد به کمک هم در فصل بهار اول بهار یخها رو میشکستند و روی تلی از کاه درون گودال یخچال قرار میدادند. وقتی داخل یخچال پر یخ میشد تمام روزنه های یخچال را با گل کاملا میبستند و درزهای اونو میپوشوندند. این یخ ها در فصل بهار و تابستان که هوا گرم بود استفاده میکردند و این یک فکر مهندسی شده و اندیشیده شده پشتش بوده. ضخامت زیاد دیوارها و معماری منحصر به فرد این یخچال از آب شدن یخها جلوگیری میکرده است. در قدیم به خصوص در مناطق گرم از این یخچال ها استفاده زیادی میشده است.
سنگ، آهک و آجر از جمله مساله عایقی هستند که در مقابل گرمای خورشید عمل می‌کنند که در این یخچال به کار برده شده است. یک محفظه هایی هم اینجا باید در نظر گرفتم، حالا که برای که هوا جریان داشته باشه و این سرمای بیرون رو هدایت کنن داخل یخچال. به هر حال این یک فکر مهندسی و فیزیک و شیمی و معماری همه با هم ترکیب شدن و این بنای بسیار زیبا و مفید رو ساختن. و اینم مزارع بسیار زیبا در کنار این یخچال. و عموما این یخچال دست اهالی و بیشتر این کشاورزهای منطقه بودن و هر کی به اندازه‌ای که برای این یخچال کار میکرد یخ ذخیره میکرد و در فصل گرما از این یخ